Learn Persian or Farsi with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asal channel. Today we have another short Farsi story. Let's start it. Step 1. Defining the new words. Kine, kine, nefrat, nefrat. بوی بد کینه و نفرت قلب شما را فاسد می کند. کینه is somehow an old negative feeling towards someone. Someone hurts you in the past, but in these years you couldn't forgive them. So now your feeling turns into کینه. You say کینه دارم. ازش کینه دارم. سیب زمینی. سیب زمینی. سیب زمینی. گندیده. گندیده. گندیده is synonymous with فاسد. شکایت کردن. شکایت کردن. بچه ها از بوی سیب زمینی گندیده شکایت کردند. سرانجام. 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 راحت شدن. راحت شدن. سرانجام بازی تمام شد و بچه ها راحت شدن. If you want to support Learn Persian or Farsi with Asal channel, you can subscribe to the channel. And also for supporting more, you can join in my Patreon. You know that there is no obligation, but there's much appreciation. By the way, you can find the free PDF of this story in my Patreon. Let's start the step 2. Read the story slowly. تحمل نفرت دیگران. روزی معلم به بچه های کلاس گفت می‌خواهد با آنها بازی کند. بچه ها بسیار خوشحال شدند. معلم برای این بازی از آنها خواست که فردا هر کدام یک کیسه پلاستیکی بردارند و درون آن به تعداد آدم‌هایی که از آنها بدشان می آید سیب زمینی بریزند و با خود به مدرسه بیاورند. فردا بچه‌ها با کیسه های پلاستیکی به مدرسه آمدند. در کیسه برخی 2، برخی دیگر 3 و بعضی ها 5 سیب زمینی بود. معلم به بچه ها گفت تا 1 هفته هر کجا که می روند کیسه پلاستیکی را با خود ببرند. روزها به همین ترتیب گذشت و بچه ها کم کم از بوی سیب زمینی های گندیده شکایت کردند. علاوه بر این آنهایی که سیب زمینی بیشتری داشتند از حمل آن بار سنگین هم خسته شده بودند. پس از گذشت 1 هفته سرانجام بازی تمام شد و بچه ها راحت شدند. معلم از بچه ها پرسید از اینکه 1 هفته سیب زمینی ها را با خود حمل می کردید چه احساسی داشتید؟ بچه ها از اینکه مجبور بودند سیب زمینی های گندیده بدبو و سنگین را همه جا با خود حمل کنند شکایت داشتند. آنگاه معلم هدف اصلی خود را از این بازی این چنین توضیح داد. این درست شبیه حالتی است که شما کینه آدم‌هایی که دوستشان ندارید را در دل خود نگه می‌دارید و همه جا با خود می‌برید. بوی بد کینه و نفرت قلب شما را فاسد می‌کند و شما آن را همه جا همراه خود می‌برید. شما بوی بد سیب زمینی ها را فقط برای 1 هفته نتوانستید تحمل کنید. پس چطور
می‌خواهید بوی بد نفرت را برای تمام عمر در دل خود تحمل کنید. Step 3. Read the story faster. تحمل نفرت دیگران. روزی معلم به بچه‌های کلاس گفت می‌خواهد با آنها بازی کند. بچه‌ها بسیار خوشحال شدند. معلم برای این بازی از آنها خواست که فردا هر کدام یک کیسه پلاستیکی بردارند و در درون آن به تعداد آدم‌هایی که از آنها بدشان می‌آید سیب زمینی بریزند و با خود به مدرسه بیاورند. فردا بچه‌ها با کیسه‌های پلاستیکی به مدرسه آمدند. در کیسه برخی 2، برخی دیگر 3 و بعضی‌ها 5 سیب زمینی بود. معلم به بچه‌ها گفت تا 1 هفته هر کجا که می روند کیسه پلاستیکی را با خود ببرند. روزها به همین ترتیب گذشت و بچه‌ها کم کم از بوی سیب زمینی های گندیده شکایت کردند. علاوه بر این آنهایی که سیب زمینی بیشتری داشتند از حمل آن بار سنگین هم خسته شده بودند. پس از گذشت 1 هفته سرانجام بازی تمام شد و بچه‌ها راحت شدند. معلم از بچه‌ها پرسید از اینکه 1 هفته سیب زمینی ها را با خود حمل کردید چه احساسی داشتید؟ بچه‌ها از اینکه مجبور بودند سیب زمینی های گندیده، بدبو و سنگین را همه جا با خود حمل کنند شکایت داشتند. آنگاه معلم هدف اصلی خود را از این بازی این چنین توضیح داد. این درست شبیه حالتی است که شما کینه آدم‌هایی را که دوستشان ندارید در دل خود نگه می‌دارید و همه جا با خود میبرید. بوی بد کینه و نفرت قلب شما را فاسد می‌کند و شما آن را همه جا همراه خود میبرید. شما بوی بد سیب زمینی ها را فقط برای 1 هفته نتوانستید تحمل کنید. پس چطور می‌خواهید بوی بد نفرت را برای تمام عمر در دل خود تحمل کنید؟ Well guys, that was the short Farsi story of today. I hope you enjoy it, and if you have any questions, you can ask me in comments. If you have any suggestions, please don't hesitate to share them with me. If you want to have online Persian classes with me, for more information about online Persian classes, you can send me email at persian.by.asal@gmail.com. روز به کله هاتون. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye.